سلام، به تربیت مک خوش اومدید. متاسفانه نوزادان شیرخواران هم سرما میخورن و از عفونت‌های ویروسی در امان نیستن. ابتلا به سرماخوردگی چیز عجیبی نیست و در بیشتر مواقع جای نگرانی زیادی نداره. با این حال باید نشانه‌ها و علائم سرماخوردگی شیرخوارتون رو به دقت زیر نظر بگیرید و در صورت دیدن علائم با کمک گرفت پزشک روند درمان رو شروع کنید. یادتون باشه که سیستم ایمنی بدن نوزادان به طور ویژه ضعیفه و امکان داره در مقابل انواع مختلف ویروس‌های سرماخوردگی مقاومت کافی نداشته باشه. این ویدیو در مورد دلایل، نشانه‌ها و علائم، درمان خانگی و پزشکی و پیشگیری از سرماخوردگی نوزادان و شیرخوارانه. دلایل سرماخوردگی نوزادان و شیرخواران چیه؟ سطح ایمنی بدن نوزادان و شیرخواران در مقابل بیماری‌ها و بعضی از ویروس‌ها ضعیفه. در نتیجه امکان ابتلا اونها به سرماخوردگی بعید نیست. بیشتر از 200 نوع ویروس وجود داره که میتونن به ویژه نوزادان رو به سرماخوردگی مبتلا کنن. امکان سرماخوردگی در هر فصلی از سال برای فرزند شما وجود داره. حتی ممکنه هر فصل یک بار نوزاد یا شیرخوارتون سرما بخوره. مخصوصا اگه توی خونه کودک دیگه‌ای داشته باشید، احتمال ابتلای نوزاد به این بیماری بیشتر میشه. سرماخوردگی مشکل بزرگی نیست، اما اگه به خوبی درمان و پیگیری نشه ممکنه باعث بروز مشکلاتی مثل نومونی که در فارسی بهش ذات‌الریه یا سینه پهلو هم میگن یا خروسک بشه. نشانه‌های سرماخوردگی در نوزادان و شیرخواران چیه؟ آبریزش یا کیپ شدن بینی از اولین نشانه‌های سرماخوردگی در این گروه سنیه. در ابتدای سرماخوردگی ترشحات بینی بیشتر آبکی و بیرنگه، اما به تدریج غلیظ‌تر میشه و رنگش به زرد مایل به سبز تغییر میکنه. نشانه‌های دیگه سرماخوردگی شامل تغییرات دمای بدنه. در شیرخواران معمولاً تب رو داریم و در نوزادان ممکنه هایپوترمی یا کاهش دمای بدن رو هم داشته باشیم. بیقراری، عطسه، بیخوابی، بی‌اشتهایی، به خصوص در دوره نوزادی. گاهن نوزادان تنها علامت سرماخوردگیشون همینه. سرفه به ویژه در شب، به سختی شیر خوردن به خاطر بینی کیپ و عفونت گوش. آگاهی از علائم سرماخوردگی در نوزادان و شیرخواران زیر 1 سال اهمیت زیادی داره، چون میتونید سریعتر وارد روند درمان بشید و به بهبود حال اونا کمک کنید. درمان سرماخوردگی نوزادان و شیرخواران چیه؟ در روند درمان سرماخوردگی تلاش میشه که در ابتدا علائم و نشانه‌های سرماخوردگی کاهش پیدا کنه. فراموش نکنید که نیازی به مصرف آنتیبیوتیک‌ها بدون تجویز پزشک نیست. این داروها برای سرماخوردگی‌های ویروسی کاربردی ندارن. استفاده از آسپرین در بسیاری از موارد هم برای شیرخواران ممنوعه، ولی ممکنه داروهایی مثل بروفن براشون تجویز بشه. بیشترین دارویی هم که برای این گروه سنی تجویز میشه معمولاً استامینوفنه. آیا سرماخوردگی درمان خونگی هم داره؟ معمولاً اولین چیزی که به ذهن والدین میرسه درمان خونگی سرماخوردگی نوزاد یا شیرخواره. البته خیلی هم خوبه، ولی باید به نکات پیش رو دقت کنید. نذارید شیرخوار روی شکمش بخوابه. دادن مایعات زیاد به شیرخوار رو فراموش نکنید. تا جایی که اشتها داره به شیر خشک یا شیر مادر بدید. حتی بعضی از متخصصین توصیه میکنن که برای درمان سرماخوردگی شیرخوار 6 ماهه و بزرگتر دادن مقداری آب مجازه. از قسمت کناری تیغه بینی چند قطره سرم نمکی در بینی شیرخوار بچکونید و بعد شستشو بدید. از پوار بینی برای تخلیه مخاط کمک بگیرید. پوار بینی وسیله مناسب برای تخلیه بینی شیرخوارانتونه. تا جایی که امکان داره از منزل خارج نشید و اجازه بدید فرزندتون استراحت کنه. به طور متوسط سرماخوردگی در نوزادان و شیرخواران میتونه 10 تا 14 روز طول بکشه. این دوره زمانی شامل روزهای نهفتگی بیماری هم میشه، یعنی زمانی که فرزند شما به بیماری مبتلا هست ولی هنوز نشانه‌های اونو بروز نداده. در صورت استفاده از قطره سرماخوردگی کودکان حتما با پزشک مشورت کنید. درمان سنتی سرماخوردگی نوزادان و شیرخواران چیه؟ بدن شیرخوار شما بسیار حساسه. بهتره که برای درمان سرماخوردگی در این سن از روش‌های درمانی گیاهی و سنتی استفاده نکنید. شیرخوار چند ماهه نباید غذای جز شیر مادر مصرف کنه. بنابراین توصیه‌های غذایی یا بخورهای سنتی و گیاهی برای اون کاربردی ندارن. درمان پزشکی سرماخوردگی شیرخوار چیه؟ اگر درجه حرارت مقعدی شیرخوار بالاتر از 38 درجه سانتیگراد بود، فوراً به پزشک اطفال مراجعه کنید. پزشک در چنین مواقعی معمولاً محلول نورمال سالین برای تخلیه بینی و داروهای تبدیل مناسب این سن را تجویز میکنه. علاوه بر این توصیه‌های دیگه‌ای مثل پایین آوردن دمای بدن و سایر درمان‌ها رو هم بهتون انجام میده. در برخی موارد هم برای شیرخوار بسته به تشخیص پزشک ممکنه آنتیبیوتیک تجویز بشه. چه زمانی باید برای سرماخوردگی شیرخوار به پزشک مراجعه کنید؟
اگر شیرخوارتون زیر 3 ماه داره، باید در صورت ملاحظه هر نشانه‌ای از سرماخوردگی به پزشک اطفال مراجعه کنید. با این کار هم خیالتون راحت میشه، هم از بروز مشکلات دیگه جلوگیری میکنید. در واقع با رسیدگی به موقع مانع از اون میشید که در آینده مشکلات جدی‌تر برای فرزندتون به وجود بیاد. تب از نشانه‌های سرماخوردگی و روش دفاعی بدن در مقابل بیماریه. اگر تب شیرخوار از 38 درجه بالاتر بره، باید حتما به پزشک مراجعه کنید. پایین نیومدن تب و بروز علائم دیگه در کنار اون هم نیاز به مراجعه فوری به پزشک دارن. اگر این نشانه‌ها رو در فرزندتون دیدین، حتما پزشک رو در جریان بذارید. کهیر، اسهال و استفراغ، سرفه مداوم و تنگی نفس، نخوردن شیر مادر یا شیر خشک، نشانه‌های بیابی بدن مثل تغییر در حجم ادرار، تبی که بیش از 5 روز طول بکشه و از نشانه‌های خطرناک مثل ریترکشن دنده‌ها که به معنی فرو رفتن و انقباض نواحی زیر و بین دنده‌ها و گردن در هنگام دم در تنفسه. پیشگیری از سرماخوردگی شیرخوار. بهترین روش برای پیشگیری از سرماخوردگی شیرخوار رعایت بهداشته. وسایل، لباس و محیط فرزندتون رو تمیز نگه دارید. از معاشرت با افراد مبتلا به سرماخوردگی اجتناب کنید و واکسن‌های شیرخوار رو در زمان مقرر تزریق کنید. با این کار بدن اون در وضعیت سلامت و مقاومت نسبت به ویروس‌ها و بیماری‌ها قرار می‌گیره. وسایل شیرخوار رو ضد عفونی کنید. همیشه موقع عطسه کردن دهان و بینی خودتون رو با آرنج یا دستمال بپوشونید. قبل و بعد از بغل کردن شیرخوار یا دست زدن به وسایلش دستتون رو بشورید. سعی کنید به نوزاد شیر مادر بدید. شیر مادر آنتیبادی هایی داره که به شیرخوار توانایی مقابله با بعضی عفونت‌ها رو میده. برای مثال عفونت‌هایی که خودتون بهش مبتلا شدید یا در معرض ابتلا به اونها قرار دارید. و از همه مهمتر، در نهایت آرامش خودتون رو تو این ایام حفظ کنید. خوشحال میشیم که تجربیاتتون رو در مورد سرماخوردگی فرزندانتون با ما در بخش کامنت در میون بذارید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید. به علاوه اگر هنوز عضو کانال نیستید سابسکرایب کنید.